نه حالت خوب نیست، یکم استراحت کن درست میشه. پیمان نگهدار، آزاده بود دیگه باشه شلوغ نکن، باشه آروم باش. آزاده بود، دور بزن آزاده اون گوشه باشه، دور بزن بچه همون گوشه لبه جاده بود. یا خانم کی یا جا دور بزن پیمان، من دارم میگم دور بزن. بعد 20 سال از حبس اومدی بیرون، افتادی دنبال پیدا کردن زنی که بکشونی اینجا دنبالت شده. من که والا 2 کلمه از نقشه تو رو نمیدونم. این تمام چیزیه که تونستم برات پیدا کنم. ببین با کسی که چند روز بیشتر از عمرش باقی نمونده بازی نکن. یکی برای تولدش، یکی برای نامزدیش با این آقای خوششانس، یکی هم برای استخدامش تو کلینیک. البته ببخشید، من به غیر از اینکه شانس اینو داشتم که با رها نامزد کنم، شانس اینو داشتم که با خانواده خوبی هم آشنا شدم. از زندگی من چی میخوای؟ تو از زندگی من چی میخوای؟ من باید ببینم تو، هم تو رو هم رها رو. گفتی عمود گفته آرزوش اینه منو تو کنار هم ببینه. خب بذار به آرزوش برسونه. نه از اون عکسی که تو هم داری شهر یا؟ آره. ببخشید این عکس بچگی منه، پیش شما چه کار میکنه؟ این من اینو سال هاست که دارمش، دلم میخواست این موقعی ببینم تون بهتون بدمش. گفتید کسی رو تو ایران داریم. کی؟ عجله نکن، به وقتش. حالا چرا عرق کردی؟ این چند روز حالمون بده آقا. عجب. حسابی تب داری. تبو. این یه نمونه از یه محموله دارویی 20 تنیه. 10 تا کانتینر بود دیگه. قیمتش چقدر میشد؟ حدود 1 میلیون یورو آقا. نه، دقیقش. 1,300,000 یورو آقا. 1,300,000 با 3 ماه اطراف وقت و برنامه ریزی و کوفت و زهرمار دیگه، درسته؟ الان کجاست؟ تو گمرک ایرانه دیگه، درسته؟ توقیفش کردن. چرا؟ چون تو همکارات کاری رو قبول کردین که بلد نبودین. 1,300,000 یورو دود شد رفت هوا. آره بار اول میکنه بود آقا، بعد شانسی آوردین. نگاش کنین لیبل، تاریخ مصرف، برند، همه درست شده بود. اما اون آدمی که ما میخواستیم سر جاش نبود، ما هم خبر نداشتیم. آه خبر نداشتیم، اینه. حالا اگه خبر داشتین احتمالاً آدم بدیرم میخریدین دیگه، نه؟ مگه چقدر قیمتشون؟ بخب خبر نداشتین، نتونستین آدم بدیر رو بخرین. اون وقت اگه اونو میخریدین چه اتفاقی میافتاد؟ الان محموله توی ایران بود، پولاش هم همینجا. ما میتونیم از شرکت چینیش خسارتمون رو بگیریم، نمونه هاش هست. ما میتونیم از طریق قانونی ثابت بکنیم همه داروها فاسد بوده. واقعا که تبت بالاست. تو هنوز نفهمیدی که کار ما سر و تش قانون بر نمیداره؟ ولی من با یه وکیل تو دبی صحبت کردم، گفته شاید بتونه برامون کاری بکنه. ببخشید یه مهمون ناخون بدارم. سوختلو
بیه بگیر بگیر چه به مدیکم از افتاد آقای موشه آقای موشه کمکم میخوام یه بار دیگه به من فرصت بده آقای موشه من زن و بچه دارم آقای موشه آقای موشه آقای موشه کمکم آقای موشه خب از جشن تولد رها بگم حتما بهتون خوش گذشته دیگه آره جای شما خالی بود رها هم حسابی سورپریز شد اولش با جشن تولدی که براش گرفتیم بعدم با کادوی فوق‌العاده‌ای که از باباش گرفت میگه چی بهش داده بود؟ یه آپارتمان براش خریده که بعد این بشه مطب کارش خوبه بالاخره پسر منه دیگه نه؟ ولی قبول داری به پای کادوهایی که من به تو دادم نمیرسه؟ به هیچ وجه نمیرسه خب از کارت بگو با این یه رو عربه چی کار کردیم؟ اولش وقتی فهمید میخوایم چی کار کنیم جا زد ولی الان آماده است امروز قرارداد رو میبندیم میدونی وقتی به تو نگاه میکنم کیف میکنم برای این که میگم یه نفر است که جایی تو رو میگیره مشفق تنها وارثت میشه خواهش کنم دیگه راجع به این موضوع صحبت نکنی نه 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 آرش لیاقت دارایی های منو نداشت خبر دارید همایون آزاد شده با رها رفتیم دیدنش خبر داری اون که ابد داشت آره ولی مثل که داره میمیره آزادش کردن میمیره آره خیلی داغون بود میگفت آرزوش اینه که ازدواج من و رها رو با هم ببینه البته مدعی بیگناهه براش پاپوش دوختن که آسوده بخواب من بعد 20 سال اومدم کار نیمه تموم تو رو تمومش کنم من اومدم بهت بگم که اون ابلیس هنوز زنده است اومدم بگم که من یه ماه بیشتر وقت ندارم ولی انتقام تو و شهرام از این مردی که یه نامرد میگه سلام سلام چرا در رو باز نمی کنی؟ اینجا چی کار میکنی؟ بازم پیش خدات بودی؟ آره مگه نباید این ساعت سر کار باشی؟ چرا آمادم آلیز به مرخصی داد چون دیروز یه کار فوق‌العاده کردم چه کاری؟ برای اولین بار اونم تنهایی یه بچه رو به دنیا آوردم واقعا؟ حالا مادر و بچه چطوره؟ نکشتیشون که؟ نه، هر دوشون خوب و سالمه واقعا کار تالی بوده به تبریک میگم
آره منم هنوز باورم نمیشه. ولی من باورم میشه. بذار یه چایی برات بریزم. نه یه لحظه بشین. بشین. اینو نگاه کن. این عکس کیه؟ خودم. خودتی؟ آره. چه زشت بودی؟ دیشب رفتیم پیش عموی شهریار. عمویی که بعد از 20 سال از زندان آزاد شد. این عکس هم پیشش بود. پس از بچگی تو رو میشناخته. همینه که مرا کنجکاو کرده. حس میکردم یه چیزایی از گذشتم میدونه. پرسید برای مراسم ازدواجمون کسی رو داریم که از ایران میاد؟ گفتم نه منو شهریار که کسی رو نداریم. پرسید مطمئنید؟ منظورش چی بوده؟ نمیدونم. اصلا نمیفهمم. Bonsoir Catherine, ça va? Où est mon père? N'aurait quand même pas oublié notre rendez-vous, n'est-ce pas? Papa? ببینم چیت شده دوباره اینجا رو گذاشتی رو سرت. پدر سوخت من چند بار تا حالا با تو قرارم یادم رفته که این دفعه دوم باشه. من فکر کرده بودم منو فراموش کردی. آره فراموش کردم. خب کجا بریم؟ هر جایی که تو بگی. مهم اینه که با دختر خوشگلم باشم. مگه نه؟ درسته. بله که درسته. Bonsoir Catherine. بفرمایید. مرسی. ببینم این چیه؟ از کجا آوردیش؟ شما عمو شهریار رو میشناسید؟ همونی که تو زندان بود؟ آره خب معلومه میشناسم. به خاطر بیماریش آزاد شده، خواسته بوده منو شهریار رو ببینه. دیگه رفتیم خونش. ببینم تو چیکار کردی؟ رفتی خونه اون، اونم بدون اجازه من؟ آره ولی با شهریار رفتیم. آدم خوبیه. خیلی دلم براش سوخت. این عکسم تو خونش بود. انگار یه چیزی میخواد بگه ولی شهریار ازش متنفره. مشغول شو. نفتمون رو بردن، هم گازمون رو بردن، هم بچه‌هامون رو معتاد کردن. ما رو بردنمون تو قرن ششم و هفتم هجری عقبمون بردن. اساس و بنیاد اقتصادمون رو نابود کردن. دلار هفت تومنمون رو کردن 1000 و نمیدونم 100 تومن، 1200 تومن، 1000 بود. هر کی تو این مملکت توی این رژیم صاحب قدرت و نفوذ و شغل و مقامه، مرتک احمق، اصلا قیافش ایرانی نیست. اما اینجوری صورت ها کج گوش ها اینجوری. حالا دوباره چهار از این. من اینجا نمیشینم وقت گذرونی بکنم که برای چی تلویزیون رو آریا مرسیم. یه رو از کجا گیرش بردی؟ دیوونه است پس زیادی خورده. مزخرفات چیه میگه این؟ کله خودشو بکیم بکن تو مسترات و واسه خودش بحران درست شه حالش جا بیاد. همین تئوریستی هم هستن که اینا تا الان دووم آوردن. تو که رفته بودی؟ بندازش بیرون. همین که گفتم پول مفت ندارم بدم این کثافتا. بندازش بیرون. من اینجا نمیشینم وقت گذرونی بکنم که برای چی به به آرش خان چه عجب از این ورا را گم کردی؟ میدونی من چند وقت تو رو ندیدم؟ خیلی خب بیا تو یه چیز دستاز دارم بدم بخوری درجه یک. شاید به این وسیله بیشتر بیا اینجا. لازم نیست زحمت بکشین، خودتون بهتر میدونید. به اجبار نبود الان من اینجا نبودم که مزاحمتون بشم. اجبارم خوبه، کی گفته بده؟ به لطف کارهای شما بهانه‌اش هر روز داره جور میشه. این قضیه ازدواج رها شهریار هم از همین دسته دیگه. برای انتقال اسناد و داراییام چقدر دست دست کردم؟ نه واقعا چقدر دست دست کردم که جناب عالی عکس العمل نشون بدین، ولی انگار نه انگار اصلا دوست نداشتی. شاید انتظار بی جایی داشتین. ببین من اسناد و داراییام منتقل کردم
خودم هم میتونم برشون گردونم، فقط به یه شرط، که گذشته رو فراموشش کنی دیگه. ولش کن، ولش کن بره، بیا پیش خودم، بشو پسر من مثل سابق، بشو عصای دست من. نه خودم هم خیلی دوست دارم این کارو بکنم، فقط مشکل اینه که گذشته نمیتونه منو فراموش کنه. افتاده پشت سرمون، مثل بهمن داره رو سرمون خراب میشه. اصلا شما متوجه نیستین انگار. پس تو هم فهمیدی. همایون آزاد شده، بچه هم رفتن دیدنش، ممکنه دوباره هم این کارو بکنه، یعنی حتما این کارو میکنن. آدم آدم فکر اینجاشو نمیکردم واقعا، ولی به نظر من همایون بزدلتر از اونه که دهن وا کنه. نه چرا، فقط مشکل اینه که اون الان بزدل داره میمیره. کسی هم که داره میمیره دیگه چیزی رو نداره دست بده. درست درست. تو هم میترسی که من تو رو با خودش بکشه تو جهنم. ببین من توی زندگی هیچ دعایی به تو یاد ندادم، ولی هر دعایی بلدی بخون، فوت کن به این همایون که زودتر بمیره. Thank you.
Je suis Shahriar Maliki. Ce monsieur est venu la voir il y a quelques jours. Nous avons trouvé votre numéro dans la chambre. Vous le connaissez ? C'est votre oncle ? Je sais que ce n'est pas le bon moment, mais j'ai quelques questions à vous poser. Ça, c'est son acte. Cherchez de nouveau. Vous pouvez m'en donner des explications? Ce sont des photos de mes parents. Il y a depuis 30 ans. Bon, apparemment, votre oncle entre dans l'appartement et s'accroche avec celui qui était déjà là. Puis, il est tombé sur les escaliers. Qui a pour faire ça? Vous, dites-moi, il avait un problème avec quelqu'un? Une hostilité, une dette, quelque chose? Il semble que pendant des années, il était en prison en raison du meurtre de votre mère. Si vous croyez que je suis coupable, vous vous trompez. Il y a quelques jours, il retourne ici et vous lui rendez visite. Oui, il est sorti de prison il y a un mois à cause de sa maladie. Pendant qu'il était en prison, êtes-vous allé le voir? Vous aviez un problème avec lui. Comment ça? Vous n'y êtes jamais allé lui rendre visite? Écoutez, sa libération ne me plaisait pas, mais je n'y suis pour rien. Mais apparemment, vous n'êtes pas très touché par ce qui s'est passé. C'est vrai. Il a assassiné ma mère. Mais je ne suis pas fou de tuer quelqu'un qui est en train de mourir. Bonsoir. Bonsoir, monsieur. Shahriar, qui chode? Quel rapport vous aviez avec le défunt? J'en ai aucune. Je suis sa fiancée. Depuis quand vous le connaissez? Depuis pas longtemps. La première fois qu'on est venu ici, c'était il y a quelques jours, à sa sortie de prison. Je comprends pas pourquoi c'est arrivé. Il venait à peine de sortir. Sa maison est en désordre. Et les objets, les meubles, ils sont éparpillés. Vous pouvez aider. Regardez si quelque chose a été touché ou déplacé. Qu'est-ce que j'en sais? J'habitais pas ici, moi. Il y avait quelque chose de valeur à la maison. Ceci signifie quoi pour vous? Je vous l'ai déjà dit. Des vieilles photos. Vous pouvez aller dans l'autre pièce. De jeter un coup d'œil sur ceci. Vous avez remarqué quelque chose?
propos d'une fille qui s'appelle Azadeh, qui vient 23 ans plus tôt en France. Quoi d'autre ? Roumaïoun était à la recherche de cette fille. Une personne d'un bureau de change l'aidait à retrouver la famille de cette fille. الو سلام بابا ما خونه عموی شهریاریم آخه اتفاق بدی افتاده یعنی چی؟ فهمیدم چی داری میگی فقط منظورم اینه که انداختنش یا خودش از پله افتاده حدس پلیس چیه؟ به کسی مظنون شدن یا نه؟ خیلی خوب، حالا خودتو خیلی ناراحت نکن دیر وقته، زودتر برگرد خونت وجب به وجب خونه رو گشتم چیزی جز این پیدا نکردم فقط یه اتفاق بعد افتاد آقا چی شد؟ داشتم خونه رو میگشتم یهو سرکلش پیدا شد تو چیکار کردی؟ چاره ای نداشتم مجبور شدم باش درگیر شدم خب چی شد؟ از پله ها پرچید پایین برو دیگه دورو بر من پیدات نشه پیدات بشه تو هم از پله ها پرت میشی پایین چشم کلغوز کی بود در این کار اتفاق شده گند زدی همه چی رفت پاکش کنی گوش کن یه مقدارم پول هم باشه بعد برکن از ایران کسی نمیاد نه من و شهریار تو ایران کسی نمیاد شاید کسی باشه که شما اونو هنوز نمیشناسید به ما گفتی بیام اینجا که بخوای این قصه ها رو بگی قصه نیست حتما کسانی هستن که دوست دارن شما رو ببینن قدیمیه و همه چیزا با خودشون بردن نگران نباش دخترم من که بهت گفتم اتفاق خاصی نیست همه چیز درست میشه تسلیت میگم شهریار ممنون من دکتر خجسته هستم من بودم که
کمک کردم همایون از زندان آزاد بشه. من یه زمانی همکار پدرت بودم. اون تو زندگی کمک های خیلی زیادی در حق من کرد. برای همین من همیشه خودم رو مدیون اون میدونستم. برای همین کمکاش کمک کردم که عموت از زندان آزاد بشه. ولی چی شد؟ کاش این کار نکرده بودم. کاش این کار نکرده بودم توی همون زندون میموند. لااقل چند ماه بیشتر میتونست زندگی کنه. شما مثل پلیس فکر میکنید که به قتل رسیده؟ پلیس چی فکر میکنه؟ هنوز که چیزی نفهمیده. فعلا منو مرتب احضار میکنم برای بازجویی. بیچاره همایون. نگفتی شما فکر میکنید که کسی انگیزه کشتن اونو داشته؟ تسلیت میگم سلام. تسلیت میگم سلام. سلام عزیزم. واقعا متاسفم. واقعا متاسفم. اون آرزو داشت توی مراسم ازدواج شما باشه. ولی متاسفم نشد. ببخشید. متاسف. سرنوشت رو میدونی بازیشو درست زمانی گذاشت رفت که تو از بودنش نگران شده بودی. منظورتون چیه؟ هیچ کس مثل من حس و حال تو رو درک نمی کنه عزیزم. سوال من چیه؟ معلومه که من خیلی ناراحت شدم. یعنی فکر نمی کنم حقش این نبود اینجوری بمیره. یعنی میخوای بگی خوشحال نشدی؟ اگر گذشته به ها رو میکرد چی؟ البته من اعتراف میکنم که خوشحال شدم برای همه تو خودم حتی به ها حتی خودش. چون اگر زنده بود و ده هم باز میکرد برش گرون تمام میشد. زهرش خوش میشد تفک. Bonjour, monsieur. Bonsoir. Ceux-ci ne nous ont pas été de grand secours. Pour le reste, je vous le rendrai après la vérification. Avez-vous trouvé quelque chose? Jusqu'à maintenant, non. Demain, de nouveau, passez nous voir un moment. بگی چی شده؟ الان میا بالا بهت نشون میدم. اینا چیه؟ این عکس کیه؟ اینا ولش کن اینا ببین. این چیه؟ این روزنامه ایرانی قدیمی. آره میدونم. از کجا آوردیش؟ ببین فکر میکنی بتونی از توی آرشیو کتابخونه اصلش رو پیدا کنی؟ دنبال چی میگردی؟ دنبال رده یه دختر. یه دختر که خیلی شبیه منه.
میتونی این کارو بکنی برام؟ چی کار میخوای بکنی؟ قبل از هر چیزی باید آدرس یه صرافو پیدا کنم. تصمیم گرفتم یه مدت تو خونه بمونم ببینم اینجا چه خبره. آخه تو نمیخوای بدونی با کی داری ازدواج میکنی؟ من با همین رهایی که جلوم نشسته ازدواج میکنم، گذشتهشم اصلا برام مهم نیست. شهریار اومده سراغم چون نگرانته، چون منم نگرانتم. مثلا نمیدونیم تو داری چی کار میکنی. یه ذره مراسم ازدواجمون رو میندازیم الان به همین راحتی. الان واقعا فکر کردی که کسی تو ایران داری؟ میخوام مطمئن شم که ندارم. بهت دروغ گفتم چون فکر کردم تحمل شنیدن حقیقتو نداری. همین راهی که من دیدم تا به اون چیزی که میخواد نرسه ول نمیکنه. اون این مزخرفات شهریار. من فقط ازت یه فرصت میخوام. برم ایران و زود برمیگردم. راه تو داری میری مادرتو پیدا کنی. اسمش کیمیاست. زنده است. ای لحظه ناب ازل آینه